سلام دوستان. یکی از مشکلاتی که خیلی باش مواجه هستن اینه که میگن ما داخل بک تستا استراتژیمون سودده هست و برآیند خوبی رو داره، ولی داخل حساب ریل به مشکل میخوره و برآیند کلی ما تغییر میکنه. خب من این مسئله رو داخل 2 ویدیو توضیح میدم. اولین ویدیو درباره این میشه که چجوری ما بک تست رو جوری بگیریم که به کمترین تفاوت رو با شرایط ریل داشته باشه، و دومین ویدیو هم درباره این میشه که چجوری داخل حساب ریل کار کنیم که کمترین تفاوت رو با شرایط بک تست داشته باشه. اولین موضوع اینه که باید ما شرایط بک تست رو مطابق با بروکرمون انتخاب کنیم که من اینجا شرایط بروکر ایسی مارکت رو مثال زدم و شخصا برای بک تست گرفتن از اکسپرت سافت فور افیکس استفاده میکنم. و خب میتونید کسایی که از ریپلی تریدینگ ویو یا غیر استفاده میکنن گفتار رو مطابق بدم با اون شرایط دیگه. فرقی فکر نکنم زیاد داشته باشه بین این دو موضوع. خب من برم داخل اکسپرت سافت فور افیکس. بحث نصب و راه اندازی این اکسپرت داخل گوگل موجوده، میتونید هر موقع خواستید سرچ کنید و مراحل نصبش رو انجام بدید. کار راحتی هم هستش، فقط داخل پوشه فولدرمون فایل رو کپی میکنیم و داخل چارت میندازیم که اینجور صفحه‌ای رو برای ما نمایش میده. بخش نیو رو کلیک میکنیم تا یک چارت جدید ایجاد کنیم برای بک تستام. من شخصا از طلا استفاده میکنم برای ترید و بک تستام و داخل گزینه دوکاسکوپی بهترین گزینه‌ای که برای طلا وجود داره فکر کنم همین باشه. داخل آپدیت جدید این اکسپرت که 1.95 است، یک متد دیگه هم اضافه شده که من شخصا تستش نکردم. من اینجا طلا رو مثال میزنم. میتونید از تروی افیکس استفاده کنید اگه درست تلفظ کرده باشم که جفت ارزا رو بیشتر شامل میشه. از بخش دوکاسکوپی من طلا رو انتخاب میکنم و از این بخش میتونم تاریخی که مد نظرم است برای بک تست رو انتخاب کنم. از این بخش انسامولیشن میتونید یک تاریخ هم برای تاریخ انقضاش قرار بدید که من پیشنهاد نمی کنم این گزینه رو تیکش فعال کنید. از بخش میزان بالانس میتونید میزان بالانسی که برای حساب پراپ یا حساب شخصیتون قرار است بگیرید و وارد کنید. از بخش تایم آن چارت من خودم گزینه نیویورک کلوز رو انتخاب میکنم که ساعت ها مطابق بروکر خودم باشه. این گزینه رو میتونید فعال داشته باشید که میتونید بک بزنید که اصلا پیشنهاد نمیکنم بک بزنید، فقط فعال نگهش دارید برای شرایطی که به آخر رسیدید و خواستید یه چیزایی رو چک کنید داخل گزینه ها اضافه کنید. این بخش روشن باشه خیلی بهتره، ولی اصلا باید موقع بک تست زیاد استفاده نشه. لوریج رو هم مطابق بروکرتون قرار میدید. بخش اسپرد که یکی از اصلی ترین موضوعات گزینه فیکس رو من انتخاب میکنم. داخل بروکر ایسی مارکت ما تقریبا شرایط اسپردمون به این شکله که بیشترین اسپردی که در روز میخوریم حدوداً 11 و اوریج داره و کمترین میزان اسپردی که تو اون ساعت ها داره. من خودم 11 رو مد نظر قرار میدم که در این بخشه که تا 12 هم از موقع بالاترم میره، ولی خب بیشتر مواقع رو 11 و منم همین شرایط رو مد نظرمه. برای اینکه این چارت اسپرد روزانه رو هم داشته باشید که چند روز رو در اختیارتون قرار میده از قبل که چه اسپردی داشته بروکر مد نظرتون، میتونید از سایت مای افیکس بوک استفاده کنید یا داخل گوگل مستقیم سرچ بزنید بروکرتون رو به این شکل. اینجا 8 کپ سرچ شده و شرایط طلا سرچ شده. ریل اسپرد 8 کپ XAU USD. میتونید این دو گزینه رو متفاوت لحاظ کنید و اگه یه وقت سایت مای افیکس بوک نیومد داخل جستجوی گوگل میتونید آخر این بخش اسم سایت رو هم وارد کنید تا حتما اگه این بروکر رو داشته باشه داخل این سایت نشون بده. بعضی از بروکرها رو نداره و خب تا حالا بروکرهایی که من استفاده کردم رو شامل می شده، به خاطر همین این مرجع بهتری بوده برای من. پس از این بخش میتونیم 11 رو وارد کنیم که شخصا همیشه 30% به این عدد اضافه میکنم و میشه اینجا 14.5 که من 15 قرار میدم. ما میخوایم شرایط مثل ریل و بعضا داخل ریل کمترین تفاوت رو داشته باشه و شاید کمی هم ریل نتایج بهتر بشه.
خاطر همین باید همه چی رو لحاظ کنیم. اگه بخواد به خاطر 30% اسپرد این استراتژی جواب نده، بهتره که اصلا اجرا نشه. پس من 15 رو قرار میدم و از بخش کامیشن میتونید کمیسیون بروکرتون رو وارد کنید که من چون از سرور EU استفاده میکنم داخل ایسی مارکت کمیسیون لحاظ نمیشه و خب اگه لحاظ میشد میتونید تیکش رو فعال کنید که مثلا برای هر لات $7 رو وارد کنید یا $4.5 و غیره. بخش پایین تر میتونید دیز بک رو انتخاب کنید که چند روز قبل رو نمایش بده اگه دانلود شده باشه، که من همیشه پیشنهاد میکنم بیشترین عدد رو وارد کنید، با اینکه به کامپیوترتون کمی بیشتر فشار میاد ولی خب بهتره که این گزینه بیشترین عدد باشه تا بتونیم گذشته چارت رو هم داشته باشیم داخل تایم فریم های بالاتر. گزینه استارت رو میزنید و خب یه همچین چیزی باز میشه و من چارت رو انتخاب میکنم. تایم فریم 1 دقیقه. از این بخش میتونید میزان کندلی که میخواید نمایش بده روی هر چارت رو وارد کنید که من بازم اینجا میگم بیشترین عدد رو وارد کنید. گزینه عدد رو میزنم و همینطور تایم فریم های دیگر رو هم که مد نظرم اضافه میکنم. بعد از اینکه تایم فریم ها رو وارد کردید با گزینه اوپن چارت ها رو باز میکنیم و کلوز رو انتخاب میکنیم. میتونیم تمپلیت مورد نظرمون رو وارد کنیم و خب بهتره که وارد کنیم دیگه. شرایط با ریل باید مثل هم باشه. حتما از تمپلیت خودتون استفاده کنید. من بعضی از گزینه‌های دیگر رو فعال میکنم که داخل ریل استفاده میکنم. و از بخش میزان ریسک میتونید میزان ریسکی که مد نظرتون برای هر پوزیشن است رو وارد کنید. و خب قبل بک تست گرفتن اولین چیزی که ما نیاز داریم یک دفتر یا یک فایل اکسل تا شرایط مختلف TP رو وارد کنیم. یک بخش ردیف من دارم که خب این برای منه. میتونید برای هر استراتژی این شرایط مختلفه. مثلا استراتژی شکست ها یک شرایط داره داخل تریدینگ رنج، مثلا ما کف و سقف تریدینگ رنج رو برای TP داریم، یا داخل کانال خط روند ها و غیره رو داریم که شرایط برای هر استراتژی ممکنه بسیار متفاوت باشه با TP های مختلف. بخش ردیف گزینه ها رو من وارد میکنم. کل بیشترین ریواردی که قبل استاپ زدن است رو وارد میکنم. یه دونه بدون دستکاری و غیره داریم و یه فیلترهای مثل EMA و درصد اصلاح و گزینه هانت که خیلی مهمه، حتما باید داخل این فایلتون باشه، و میزان سودی که داخل این چارت داشتیم رو و میزان دراوداون که بالاتر هستش رو میتونیم وارد کنیم. من این رو میبندم. باید حتما این دفتر باشه. برای هر ترید من شخصا همه این TP ها رو وارد میکنم تا در آخر بتونم بهترین گزینه رو انتخاب کنم. برای پیدا کردن هر استراتژی هم میتونید به ویدیوی پیدا کردن استراتژی طبق سبکمون مراجعه کنید که من بالا تگش میکنم. و اگه شک دارید به بک تست گرفتن میتونید ویدیوی ترید شود یا بک تست رو مشاهده کنید که اون رو هم بالا تگ میکنم و داخل دیسکریپشن هم قرار میدم. برای به دست آوردن اون TP هم من یک ویدیو جدا در آینده ضبط میکنم که برای شرایط مختلف چند تا مثال میزنم تا کمترین ایراد رو داشته باشید. وقتی چارت باز میشه ما باید بعضی از شرایط رو مد نظر قرار بدیم تا بازخورد بدی نداشته باشیم داخل حساب ریل من گزینه‌ای که انتخاب میکنم میام همین تاریخ رو داخل خود بروکرم انتخاب میکنم و پیدا میکنم و مقایسه میکنم داخل تایم فریمی که کار میکنم. مثلا 1 دقیقه کار میکنم، میام این چارت رو با چارت بک تست مقایسه میکنم که چقدر اختلاف داره و اگه کمترین اختلاف رو داشت از این چارت استفاده میکنم یا بروکرم رو تغییر میدم یا چارت بک تستم. باید حتما این شرایط مثل هم باشه وگرنه خب نتایج حتما متفاوت میشه. دوباره برمیگردیم به شرایط بک تست گرفتن. هیچ وقت از این گزینه استفاده نمی کنیم برای بک زدن. من الان یک استراتژی مثال میزنم، مثلا خط روند. اصلا این خط روندم اشتباهه ولی خب یه مثاله. هر موقع رسید به این خط روند ما میایم ترید میکنیم یا نزدیکش شد. حالا دیگه شرایط برای ویدیوه. هر موقع رسید و کندل تاییدیه دادیم ترید میکنیم. حالا فرض کنید ما داریم 5 دقیقه رد میکنیم و این رو گزینه رو میخوایم سریعتر برسیم به این خط روند و مثلا هنوز نرسیده، ما یک بار این گزینه رو میزنیم و مثلا میایم یک کندل بعدش رو هم برامون نمایش میده.
یا چند کندل. مثلا 5 دقیقه که میزنیم میاد سریع واکنش میده و چند تا کندل بعد رو نمایش میده. اگه اینجا استاپ میشد ما داخل برگه وارد میکنیم که استاپ شده. اگه استاپ نمیشد و تیپی میشد ما هیچ چیزی وارد نمیکنیم تا داخل ریل به مشکل نخوریم و وسواس نشیم و بدترین شرایط رو بک‌تست گرفته باشیم. اگه استراتژی خوب باشه ما باید تک تک کندل ها رو دونه دونه بریم و وسواس زیادی رو به خرج بدیم تا شرایط ریل به مشکل نخوریم و این خب بهترین کاریه که میتونیم انجام بدیم. اگه حوصله ندارید ترید واقعا سخته، باید همه اینا لحاظ بشه وگرنه بالاخره یه جایی کار میلنگه و به مشکل میخورید. در آینده یه ویدیو هم برای میزان ریسکی که باید داخل ریل انجام بدیم رو براتون طبق بک تستا ضبط میکنم که خیلی مهمه. باید ریسکمون بر اساس اون سنجیده بشه، مخصوصا برای کار کردن با پراپا که ما رو باید داخل 1 ماه 1% سودی رو حتما لحاظ کنیم تا بتونیم پاس بشیم. شاید داخل ریل بتونیم مثلا بگیم همیشه 1% ریسک کنیم یا 2% ریسک کنیم، ولی داخل شرایط پراپ باید این شرایط به خوبی سنجیده بشه تا احتمال برد ما بیشترین باشه. یه مشکلی هم که اینجا داریم، بروکر من 2 تا اشعار داره ولی شرایط بک تستم الان 3 تا اشعار داره. باید جای 15 150 قرار میدادم. اینو حتما یادتون باشه. نسبت به شرایطتون باید اون اسپرد رو لحاظ کنید تا به میزان درستی وارد بشه. میتونیم اگه داخل تایم فریم 5 دقیقه مثلا ترید میکنیم از این اکسپرت که به خوبی لحاظ شده همه شرایط تک دقیقه بریم جلو، یا اصلا میتونیم با ریل تایم اگه دانلود شده باشه که خیلی دقیق تر از بخشی که خودمون چارت رو دانلود کرده باشیم یا وارد کرده باشیم میتونیم با این گزینه پلی بزنیم و مثل شرایط ریل برای ما حرکات انجام میشه که میتونیم ضریب رو هم بالا ببریم که من پیشنهاد نمی کنم و بهتره همون تک کندله اگه تایم فریم بالاتریه با میزان کمتر یا حداقل میزان همون تایم فریم جلو بریم که میتونید کندل به کندل جلو برید و کمترین تفاوت رو با شرایط ریل داره. از بخش نیوز هم میتونید خبرها رو آنلاک کنید یا نمایش بدید که طبق شرایطتون که چه جفت ارزی رو انتخاب میکنید برای ترید، که من طلاه و خب دلار برای من اخبارش از همه مهمتره رو میتونم وارد کنم و روی چارت نمایش بدم. از این بخش گزینه نیوز رو انتخاب کنم، روی چارت اخبار مهم رو برای من طبق همون تاریخ نمایش میده و حتی خب شاخص ها رو هم میتونیم ببینیم و پیش بینی کنیم چند می اومده. برای فاندامنتال تریدر ها هم به درد میخوره. من میرم دوباره داخل تایم فریم 1 دقیقه و از بخش پندینگ میتونید لیمیت اوردر ست کنید، استاپ اوردر ست کنید به صورت بای یا سل، که مثلا من یک گزینه سل استاپ رو انتخاب میکنم. فرض کنید استاپ رو این بالا میذارم و میگم زیر این کندل اگه اومد معامله من رو باز کن و تیپی 1 رو لحاظ کن برای این معامله. از این بخش میتونید هر چیزی رو اضافه کنید که من پیشنهاد میکنم حتما از این گزینه استفاده کنید برای نوشتن اون آر های داخل دفترتون که مثلا استاپ اینجا قرار داره، نقطه ورود اینجاست و تیپی 1 مون میشه اینجا و بعد میتونید مشاهده کنید که استاپ میشده و اگه تیپی میشده تا چه گزینه‌ای میرفته یا شرایط مختلف مثل فری و اینا رو یادداشت کنید و خب مثل شرایط ریل ترید کنید دیگه، کندل به کندل و همون استرس رو تجربه کنید. بحث اسلیپیج که داخل استاپ اوردر ها داخل شرایط ریل هم پیش میاد، من یک ویدیو کامل در مورد اسلیپیج ضبط میکنم که چطور این شرایط رو اصلا کاهش بدیم یا به نفع خودمون اسلیپیج رو پیش ببریم. اینجا هم بهتره که اسلیپیج رو یکم لحاظ کنید و مثلا اگه اینجا وارد شد فکر کنید پایین تر وارد شده. این رو پیشنهاد میدم براتون اگه اونایی که با استاپ اوردر کار میکنن، مخصوصا که حسابهای دمو پراپ ها به مشکل نخورن. و داخل ویدیویی که ضبط میکنم در مورد اسلیپیج ها، در مورد این که اصلا ضرری برای ما دارن یا برای چه کسایی بیشتر ضرر دارن یا شرایط رو بتونیم طوری قرار بدیم که اصلا اسلیپیج بیشتر به سود ما باشه تا به ضرر ما، با مثال و ترید نمایش میدم و خب مقایسه میکنیم.
یک بحث دیگه هم که پیش میاد بحث دراپ داون کلی چارتمونه که مثلا ما اینجا تا حالا 1% دراپ داون خوردیم. من چند مثال دیگه هم میزنم که دراپ داون بیشتر بشه. خب با همین پیش میریم و اینجا نمایش میده برای ما دراپ داون رو. اگر من دارم این رو مثال خیلی مهمیه که میزنم، بعضیا مثلا شرایط پراپ 12% میان استراتژیشون رو جوری ریسک میکنن که 12% به میزان این دراپ داون باشه. یعنی توی دفتر ما 3 ضرب در پیاپی داریم، 1 سود داریم، 1 ضرر رو دراپ داون 3 داریم داخل دفتر با ضرب درها که داخل عکسی که نمایش دادم قابل دیدن بود. میان نسبت به اون میسنجن، در حالی که ما باید یک ترید لحاظ کنیم. اگه خاطرتون باشه ما وقتی که تریدی رو باز میکنیم و استاپ رو قرار میدیم و TP رو قرار میدیم، هر کندلی که میره ما خب اگه دراپ داون رو بر اساس اون ضرب درها مقایسه کنیم، فرض کنید ما تا اینجا دراپ داون داشتیم و خب ترید بعدی سود بشه اصلا، ولی این میره یکم تو ضرر. الان 0.5% دیگه رفته تو ضرر، با اینکه ما داخل دفتر مثلا یادداشت میکنیم اگه سود هم بشه سود شده، ولی خب این تا 0.5% یا 99% رفته تو ضرر و اگه از همینجا هم برگرده بره تو سود و خب ما تقریبا 1% دیگه هم دراپ داون خوردیم. پس بهترین گزینه اینه که دراپ داون به اضافه 1 رو ما لحاظ کنیم برای میزان ریسک که میخوایم قرار بدیم، که من داخل ویدیو کامل در مورد این صحبت میکنم که چجوری ریسکمون رو طوری قرار بدیم که شرایط پراپ پاس شدن بیشترین درصد رو داشته باشه و نگیم الکی با این گزینه‌های که سهل انگاریه اشتباه کنیم و تریدمون رو از دست بدیم و دراپ داون رو شامل بشیم. داخل ویدیو بعدی هم من سعی میکنم در مورد اینکه چجوری شرایط ریل رو جوری بسازیم که کمترین تفاوت رو با شرایط بک تست داشته باشه رو توضیح میدم که اصلا این تفاوت واقعا کمتر میشه و بعضا داخل ریل ما نتایج بهتری رو هم شامل میشیم. مثل همین که ما اگه کندلی رو داخل تایم فریم 5 دقیقه حواسمون نبود یا مثلا داخل تایم فریم 1 دقیقه 2 بار این گزینه نکست رو زدیم، اون نباید بیایم تریدی که سود شده رو یادداشت کنیم، بعد تریدی که ضرر شده رو فقط یادداشت کنیم. یا مثلا بعضیا میان میگن اینجا ورود داشتم، خب برمیگردم و اون ترید میکنم و حتما اینجا وارد میشدم. آره من تو ریل حتما اینجا وارد میشدم. خب همه شرایط بک تستام رو داره، این به درد ما نمیخوره. گزینه بک باید استفاده نشه. گزینه بک فقط برای شرایطی لازمه که مثلا ما به جایی رسیدیم که از 2000 کندلی که 200,000 کندلی که اینجا وارد کرده بودیم بیشتر شده و برای ما نمایش نمیده، به خاطر هم باید تایم فریم رو به عقب برگردونیم تا کندلای عقب تر رو بتونیم ببینیم. فقط به همین درد میخوره، وگرنه از این استفاده کردی قراره تو ریل مشکل بخوری. حداقل تجربه شخصی خودم این رو به من ثابت کرده. بخش سیو رو هم حتما بگم که یک گزینه اکسپرت تو MT4 داریم، یک ریپورت میده مثل استیتمنت های معاملاتی که داخل ریل یا حساب دمو برای ما میده که میتونیم ذخیرش کنیم. و مثلا من یک استیتمنت از حساب خودم باز میکنم که روی دسکتاپ دارم و خب همونطور که مشاهده میکنید تمام جزئیات ترید همون رو بهمون میده، میتونیم مشاهده کنیم و یک استیتمنت کلی میده با شرایطی که داخل استیتمنت واقعی داخل حساب ریل یا دمو داشتیم رو برای ما نمایش میده با تمام گزینه‌ها. مثلا همین گزینه‌ای که مثال زدم بعضیا میان تا 12% دراپ داون رو حساب میکنن و اون 1% که ممکنه بره تو ضرر رو حساب نمیکنن. ما اینجا 2% دراپ داون داریم ولی خب اتفاق افتاده داخل سومین معامله 41% بریم داخل ضرر، 41% بریم داخل ضرر و خب این بشه 2.41 که اگه این رو لحاظ نکنیم ممکنه تا حساب پراپ از دست بره و خب شرایط بد میشه دیگه. ممنون که تا انتهای ویدیو تماشا کردید. ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید تا افراد بیشتری ببینن و داخل کانال رو سابسکرایب کنید و اگه نظری دارید در مورد ویدیوهای بعدی یا همین ویدیو داخل کامنت ها بیان کنید.